سلام سلام آقا ایوب، علیکم، صبح حالت بخیر. خوبه؟ پایان صبح فرمایید. بخیر. خوش آمدید در خدمتی. خواستیم تا یه خورشید بدون کردی درخشل یه مقدار که بودیم. بفرمایید در خدمت لطفا. بسم الله الرحمن الرحیم. خدایا با امید تو.
سلام فاطمه خانم. سلام. صبح بخیر. حالت خوبه؟ خیلی ممنون. سلامت. بفرم. خیلی؟ رایل خانم سلام. سلام کن. بگو صبح بخیر.
بگو صبح خیر خوبی؟ بذار راحت بو کاری بشه ناشته بود. بیا آره دکتر ایستی؟ بیا تیمه بیا آره تیمه خیلی تیله بعدی بود برو کار رو ولی خود دوم بشو بیشون دست هم برای واسه کنم بیا رو دوم به تیله تیمو به جا با نظام فرار شد رفت رو این فقیل همسایه بوده بینیش کنو رفت همون قسمت که داد کنوای کنه دست صابیز دست رفت رو بر شاید نیم ساعته بیاسته کلاش بیاد نیم ساعت یا همیشه یه قدر بایی باقسه نمیخواه او بی همین سنتان او بود تا یه خورده هلا گرم نبو بی باقسه نه او بی باختن آروم اصلا باختن آروم بعد بیان سوی رو
سلام عزیز چه خبر؟ الان بهتر بکنیم تا باکس تا سایه تو هندش عاس اوجد مدبره برا داخل باکس تا ماشین نجات زوار بدون متريس يمكن اوقم ده يشار شبيه ما ازيد بشيء برا داخل كم Right. چه خوش سایه بود. بوانده زیم چی؟ تموم چی بوند؟ ها. باسمش او ساعت چشمی ما بردیم داخل یو این کسر چشمی ها هم داخل هم از او یا داخل یو او ساعت باید با داخلی ساعت یا یو قد نکنیم از خوب یه چنین ساعت هم بزنم بیا بازی کنی؟
صابونه. ایوب صابونه آماده بیا صابونه بخر بعد برو صابونه پا برو اونو بهم باتو بان باتو بان تا آی چی گینی؟ گرم هندش بریسی به عصیر پس لو شو بیمو گنده نی بو او بی تا بعد از ظهر رايد بشي عزيزو شوف الصابونه تبعك بشي تبي يتين بشي خاصو بيجي نه هی درختن با همین صبح او بخیرن پسیم لحاظ دست در نکنی واقعا زب صبحونی خیار گوزه که چیه؟ های لغمه بیرون سو رای لغمه اولی بیرون سو رای خانم ساندویچ ضرب باری دنی منتظر پیام میگه هیچ نه چه کنم چه بگویی شد درجه بری این پایده
ازیر بس عادي اونو هدر می او حیفه مولا درست بهترین سیمان نه پویدو برده بردم Sonra onu bana o hadi diyorum. O da bu anne şu. Viu? درستی. خورایی گفتی ما می مطابق رایی. سکم طوری درست کنید دیگه چپشه یه بحثه چپ زمینه خب چپ ساختمون یعنی بحثه یه ای طوری یعنی پنزلیش طوری زنیشی رو سنیدش بیا نه یه سبز بزن رو سبزه تمام ما بهتر درست کنم یا رایی. رایی خب. باید محکم بسازی که زلزله خرابش نکنه. خب. این خوش قشنگ تمیز نه تمیز که عدله مکن آروم آروم یکی دو طبقه است یکی یه طبقه دو طبقه این سقفش هم ده پوشین که بارون نیاد داخل سقف سکن ما سقفش بپوشین ده بارون نیاد داخل سقفش خود درستش کن دو طبقه وقت یه دو طبقه واسه بس آفرین این قرمز تا متنوع بزنه با رنگ‌های مختلف اشتباه بریزی کن طوری هلا درست کنه طوری هلا بزن درستش کرد برعکس میشه آفرین قشنگ درستش شادو الان این سگ جماعت الان فصل گرمایه یعنی فقط صبح تا خورشید دراده این گرمشه بود و شو گرده یه هر جا خواست مثلا دوزار بیا سایه من ایوون که خورده سلامگر خنی که یا چادر یعنی اصلا به کار نار تا زمان که خورشید غروب کنه با سایه واسه گرم میشون هر جا خواست دراز بشه خواهش ناشته بود
باش. ها نیست. رای یه طبقه. این هم یه دتا. دفتر نقاشی تا. دفتر تموم کی؟ ها. تا دفتر نقاشی هم سید بشه شو. تایچ بسونم سیش. خب دیگه نرسه قشنگه. انشالله وقتی آینده دا وام میدن مورای. ها. درخواست وام دیم انشالله پیلیامو دستمون تا برای او اتاق قشنگی درست کنم سید. خب؟ یه خونه نقلی قشنگ، خونه آپارتمانی، ویلای قشنگ و باغ درست کنم سید او رو لذت به حالا موقتیه. حالا انشالله دی هفته دیگه نشون. میدم وام میدم انشالله. در رفته داخل شدم برنامه گفتید گذشت تنگه بوده بیا. یادی دیدم همین هفته در. سریعمون موقع بزنم چه خانیه جهنم چی بریم شو بیارم. اون راهی داخل اتاق این تابی. روزی دو روز منو دوی هم نرفتم آرد نوی بی. آرد نوی شیمی دو روز. ایوب یا سلام. یه خانمی اوره باید بچه یا بالا ببینی شادو که نمیگه درم باز بی درم صابی رنگ اومد شادو نجره شادو کنی؟ صابی اونی چیه؟ در باز بی؟ در باز بی؟ در باز ها در خمیری وقتی گفتیم برای امضای بندی میشه برای منم چی؟ یا کار ببینی خبر دار دست خبر دار میگه پیش نفسیشو چیه؟ نیشه مثلا اینطور چیه؟ بفرمایید یالا سلام علیکم بفرما بفرمایید سلام خوبی؟ سلام خوشومید بفرمایید خانم خوبی سلام سلام آقای عزیزم خوبی؟ چه خبر؟ بزا نیوریم بخشی ها ما در باز بخش من داخل خواهشی کنیم خیلی خوشومید ما همه وایدیم یه سری حرف بزنیم آه دختر مادر بزرگ ها خال محمد اینا خوش آمدید خوش آمدید ما چند وقتی پیش مادر بزرگ اومدیم هم یه دختری دارم هم با بزانه بردیم بخشید ما وقت نشدیم شب بخشی خیلی شدیم خوشومید خیلی خوشومید بزانه بردیم باز بخشید خیلی خوشومید بفرمایید داخل خوش آمدید خانم یه خانمی داری ها گفتم این کیه خیلی خوشومید زحمت چی بفرمایید بفرمایید داخل خوش آمدید بفرمایید داخل تمام خیلی خوشومید زحمت چشین ما بزرگ نوردیم باید بخشی نشنطیم بفرمایید بفرمایید نه خواهشی که برام بفرمایید بالا بشین خیلی خوشومید زحمت چشین رای خواه ما یه چند وقت هم اومیم تی مادر بزرگ پدر بزرگ تی مادر تو هم اومیم هم که خواهیم بزرگ نوردیم هم ده ما نرسیم نشنطیم واقعا باید بخشیم پشت مادر بزرگ چه دادگاه هم را یه سری عشق بزنم نستوری ما فقط او برادرتون محمد و گه خواه دختری دارم هم یه دست بارو میرو بسیل همون تیش مین گیریم بسیل خوار مین ما بزانو نرسیم هم این سر بزنیم واقعا خوشحال بیم دیم تو ملاقات شدیم زحمت چشین خیلی خوشم زحمت چشین رای ایشنوسی عزیزم بینه بامن سری دستو در نکنه ممنون دستو در نکنه دستو در نکنه رای همه تون ایشنوسی ها این چند وقت نظام ده تی مالکی بی همین خوردی حالا کم ریه دست در نکنه هر خوب بزرگه شدینه ممنون وظیفه بود دختر خمون هم بزای دخترمون رو داد آدم حال پدر بزرگ سور بهتره یه خورده که چه سالتی داشت بنده خدا هم مریض حال میگم بهتره و بی؟ هم بندی هم دومی دویتو ده مریض حاله
نه بچه خوبه ساکته ما هم در اذیت نکنه خود نه. بریم ما هم بجان نبودیم ما بخشیم ما هم در گفتیم ما های های بچه چیم دست کامل وقت نچیدیم که برای یه سری عکس بزنیم اینستا بریم خیلی خوش شد. سارم بسیم زحمت دست در نکنه همچین دست در نکنه بفرمایید مرد شاخ و رحمین خاصین ایران یه خورده زاده و همین ما در باز بیا ها در باز بی من ما در باز رفتم تا این پیش همسایه او در ورودیش خرابه از همین داری ما استفاده کنی رو داخل باغش ما هم شوهردی بفرمایید شوهردی پیام تیره بله شوهردی بفرمایید با ماشومه یا عبرومه این چه که ماشی آورد؟ نه ماشی خمونه بیه ماشی اون قانش فرند درمون بعد شانسی خورده یه تکش خاکیه زادش این بیده که ماشی نره تا بالا ماشینن راستی کن به خاطر همین لاستیک هزینه استعمالی در از یه تیکه یاره بله چی هر راهی کنی خود بله با دوری خاله رفتم اتاقی وسیله شدشون خونه سره بازی کنن ها بهتر خوب وسیله خیلی خشمه خواهر زحمت چشین دست در نکنی من باشی دیر من سرزن جای خوبی داریم تمیز از خودتون قابل نیست دست خودتون دست در نکنی رایلم یعنی گم خود جای وردینه جای تمیزی شاهم وحشی اذیت میکنه دختر خمون ما رایلنده به عنوان بچه من خمونه بگم برای یه سری اجنامنان جای ستوره مثلا خیلی شی خشمه رسیم نشی کنیم مثلا مردم پرسی کنه نگه رایل بردین کورو رایل تی چیه همسایت پرسی کنه اینی کنه نگه سست دورتون بردینه یا خطو زفتش کنی این همه برادر تو هم رو همین حرف زیگی همسایه یعنی که آقا مثلا این دور بودین قریبه سی گم با خب قریبه ما خب تا جا که داشت این مادر تو گونی تری ما سربرشی بود گرفتیم پرس مادر چه نو مادر گران سر ایزان زاش خوبه زاش خیلی زاش تمیزی ها ما برادر مو یا میگی بیو برای سوالی اینی که بگی رایل خام یا نکسی بچم یا چقاشه بچه سی ندینه خامسی بچم گم رایل بیل که رایل بیل رایل هم مردم زف کنه تنی تری بیو برای مثلا بگی قوچه بچه سی ندینه می خامسی بچم و ما باش گم تنی تری بچه نزف کنی بیل همونشو بردن چه خشو زفتش کنن بس گناه داره هرزی خواه بعضی خواه علی چی نیسته نه حالا هرچی تو سلاش دونین حالا شاخو اون موقع خیلی حرف نزدن هیچ که اون موقع نومه چی ما بچه نوردیم حالا هر ولا یه چی تینی رو یه درسایی درست کنه سیما این بچه حالا 5 سال تا این بچه بزرگ بود برای آینده خوش تصمیم میگیره این ما الان بیایم ما هم من گویم مثلا من گم برم باشو صحبتی کنم نم این شد سنه مثلا از شد سنه حالا شاد زای خاری مانی دست هم در نکنه به عنوان مهمونی مانی تنیم حالا شما تشریف آوردید حالا شما جای مایی بچه خوش یه راهی الان 4-5 سالشه یا آینده باید بزرگ و خوش تصمیم بگیره برادرتون و مادرتون هم همین حرف زدید ما گفتیم با ناراحت نبودیم به مادرتون هم گفتم اولش که برادرتون اومد ما که اصلا گفتیم نه اصلا حق نداری حرف بزنی به عنوان خانواده به عنوان آشنا فامیل رفت آمد داریم سری زنیم
ولی که بی از یه بچه 5 ساله چه قرن گذشت حال گذشت. من بهش گفتم مثلا بیل همون بچه مثلا تنی تری ضبطش کنی به خوش ضبطش کنی خوش بزرگ بود خوش تصمیم میگیره اجت پسر تن خاصم دیگه برادر مخدر چشور سینه آره ولی چی مثلا یه حرفی سخشی زنی شان دست در نکنی همه بچه اولی بی رنجی نوردین ضعف چیدین جی نوردین مثلا وش رسیدین دست در نکنه هلا هر چی نزدیکتونه شاید پدر مادرت چه سخت بی ما بتونه هم گفتین قبولی کنی دلون سوستیش از یه طرف ای بتونه به مثل بچه خون بیشتر دوست دارن زفتشی کنیم تا آیندهش خوش تصمیم میگیره چه ایشا اون موقع حرف نزین الان این حرف زنین که ما بتونه اووردیم الان بچه خمونه یه فرزندی مانه الان ما اصلا قبول نکنیم چه انتی حرف ما خدا نیتونیم مثلا برگردیم پرورشگاه ما به عنوان هیچ کاری بسه مانه تصمیم گیریش هم با ایمانه ولی در آینده یه هدیه نه خوش داغ سینشونه بیدین چی مثلا یه تا دست لباس اگه سینشونه بیدی چی مثلا خوشه بچه سینه اینه چی بگم یعنی یک بر حسب سنت قدیمی لباسلی ما کنیم بر راهی نه خواهر بر این با لباسلی ما قبول نکنیم الان راهی خود 10 دست لباس دار اصلا اینه با ویش به اصلا ما قبول دار نیمون نه ما تو به عنوان میمون به عنوان ایرو خیلی خشم زحمت شیره ولی الان راهی ما همین دوش خیابون 4 دست هم 5 6 دست لباس داره الان آمور راه دیگه لباسی که نبرش تا 20 سال ده هی نیوی کار ما یعنی وردارش قوچه به عنوان نشونه ها نه ما این کار قدیمه قدیمیت این کار حرکات انجام میدن البته نسل جدید او اعتقادات و اینو یه چیزی الان یه چیزی حالا جدید پیشرفت شده مثلا خوش رو تصمیم میگیره نچی ولی یه خورده ای مثلا محل نچی خدا اینه کرده ازدواج فامیلی الان ما دونیم موردم زیاد میخوام سراغ دارم ازدواج فامیل دخترمو پسرمو مثلا بعدن یه فرزندی به دنیا بیارن حالا درست علما پیشرفت شده بازم سخته بچه ناقص این سخته راهی حالا بچه حالا تام با داداشی تو صحبت کو بگه دست از این کار ما داریم با نه احسن از این بچه داریم مراقبتی کنیم دست از این کار برداره واقعا ما نمیشه شکایت کنیم ما خیم به اون جا کشیده نه ما خیم چه شکایت نکنیم شاید اندازه ما هم حلی داره ما هم به خاطر شاد گم لاقل یه لطفی کنیم بگو با داداشی تو صحبت کنیم بگو بذار راه زندگی کنیم راه در آینده خوش بزرگی بود خب مدرسه برای دانشگاه برای خوش باید انتخاب کنه خدا نکنه اگر ما از الان اجبار که ما بخوایم کار کنیم ما هم دوست داریم که رفت آمدون با زناباری با پدر مادر اینو قطع بود دوست یا فامیلی با هم رفت آمد قشراوندیم حالا هم در تشریف آوردی باش صحبت بکن ما هم شما مهمونی نیتریم با مثلا بگویم نه این حالا مهمونی این سزای شینین هم طوری دست در نکن ولی ما با کار خانم با کار مخالفیم اصلا حالا شام سعی اینه همسایه از پاششینه همسایه هم وادارش کنه دیگه مثلا برای دوره بذکرت مثلا صبحی یا چی بود این دوره مثلا این بود شام گذشتش کنه اما باش صحبتی کنم بگم ویکی کار بیل رای له هم خوشو صاحب کنه خوشو باشه رسن ما هم حرف میزنیم ما باش صحبتی کنم تا من هر چی نظر خودتونه این کادوش هم پس بده بشه خوش نه بخشی ما کادو نپسیدیم این کادو در بگه ما نه ممنوعی زشته کار بگم رای هلا بچه قبول نشده تا خوش بزرگ بود تصمیم بگیرم من این چی بله ما همین حرف میزنیم میگم باز راهی خوش انتخاب کنم راهی نه خوش بزرگ ما حرف زنابالی همین حرف رو باهاش صحبت بکن الان مردم همه چی کن ما به خاطر مردم خیلی زندگی کنیم هر کی زندگی خوش داره خیلی میگم من گوش حرف مردم مجه مردم مثلا دلشونی خواه بیل راهی خوش بزرگ بود شاه خوش قبول کنه شاه خوش بخواه بله ما همین میگیم ها شاید 20 ساله شاید خوش بخواه اگر خوش پسر آموش خواست شاید هم بهتر ولی یه حرف نباید الان مطرح کنه بچه بجزه‌ای بود ناراحتی بود غمگین صحبتی کنین یا صحبتی کنین مثلا من همه رامو ممتای رو یه جوابی مثلا بگم واش بگم چه من ایگه چه ما نظری ما همون نظر ما خانم یکیه ما هر دو یه نظر داریم ما به احترام شما به عنوان مهمون به عنوان همه راهی واجبه شما تشریف آوردی سر زایر آدم بر روی چشم ولی ما به هیچ وجه از این کار راضی نیستیم ما مخالفی کاریم ما دوست داریم مثلا بزرگ کنیم در آینده خوش تصمیم بگیره حالا شما نمی‌دونید که کالای خرید کنید مثلا الان ما بگیم دست خالی حتما این کالا نخریم بخریم این کالا ما بریم به زناباری بریم عمری بچه خواست زندگی کنه تصمیم زندگیش باخشه حالا نه ایشای لباس هم بهش به
رای نیاز به لباس نه حالا شی که کار من چیز قابل دار نبینم. من یه لباسی ما دو یه میخوام چی بریستش مثلا. نه ما با این کادوش بشبه البته ناراحت نه ولی ما اون زشت خوبی نی کار مال قدیمه ما کادو نیتش نه خوبه چی ما برداره اجا خوب بیاردوش Давайте птенец. Машине? Си. 4, 5, 6. 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. حالا دیگون چه مثلا زرام دیگون چه ما حرفمون خواهر حرفمون یکیه ما حرفمون یک ما از یه حرف در ما دوست داریم هم یه زنابالی خیلی تشریف بیاری پدر بزرگ مادر بزرگ و آمون رایلی خان بیانی رو قدم سر چشمی ما زادانیم ده بیانی رو طوری نیست مثلا ناره یه دیگه مثلا برداریم جمع این همه رحمه بلش نه اصلا ما نی خیلی اصلا نه حالا شما تشریف داشته ببینی نه ما الان رایل علمدا خوش دست لباس داره ما چیز قابل داری نیست نه ما اصلا نه دست درد نکنه حالا اگر کادو نه خوبی بیاوردی نیاردوش ولی سونج نیتش بده نیاردوش هدف اینه که آقای لباس دکاری برسه تا 20 سال 15 سال نه ما نیخیم این کار قدیمی این کار ما یه بزرگ جو شاید 20 15 سال ده ما از فردا نمیم تا فردا چه خبر 20 سال بود 15 سال بود چه خبر حالا کادوت نیتش نشونه ای ما نیتیم نشونه نبردیم باشه دست در نکنه باشه مزاحم تو ببینیم دست در نکنه نه زحمت کشید خیلی ممنون خوش آمدید تو ببینیم نه خواهش کنیم خوش آمدید بخشی نه باش صحبت کن با مادر بزرگم سلام برسون با پدر بزرگم سلام برسون بگا یه حرف با برادر تو صحبت بکن بگوی حالا ما دوست داشتیم یه خانواده در کنار هم بریم این مسائل پیشگاه اختلاف بین ما پیشیا ما هم در حالت دوال به عنوان دختر خمونه شان در دونش از اون رای لایل هم خیلی ممنون لطفی بزرگوار دستو در نکنه باز بخشید حالا شب بنشست بنشستین در الان نکنه خدا بخش تماشی های بره توی ها ها ماشی تا نه برسونم توی های بره تو دست در نکنه ماشی ماشین تو کنی ها ماشی کروزه ها خب سلامت دست داره دوزی کردی؟ مادی سرخط دوزی کردی؟ ها؟ اسباب بزن ایش ندیش؟ عمد ایش ندی؟ ها؟ عمد بیخوام بیام سر دون ای تو این گوشی چیه؟ همین همسایه مونه الو سلام همسایه مهربان خوبی چه خبر حالت خوبه؟ بزرگوار قربانت کل تشریف داری؟ در خدمتیم حالا دوست حالا همین جوریت کلن بالا تا جمعه یه قد شکر باره خب اگر زحمتی نیست تا یه
شكرا يا مستر موسيمو زلزلو شكري بانشو تا صوب مزيد در غادي سعي همية وادمو درابع خوشو مالا همین صبحی که او هم داخل سقف دیوم قطوبی ها كتو يا طوری نی حالا یا همه با بسیل امال که تا یه ساعته برای بیفتیم بره امشو بریم همون واسیم ها تا فردا شاموري وسي صوزي در دیده لواز كيم بازين ان شاء الله خب باشه ما خدا نیاز مبرم داریم او حتما او اولویت سرش ولی هم امال که باشه حالا چه بریم یه ساعته چه بریم اگر یک کار کنیم که در دونی ملکت کنیم چش باشه من الان در لباسیم رو عوضی کنم باشه کارام ردیف کنم و حرکت کنم چش باشه چش موفق الان اماده بود خداحافظ یه همسایه پشا ایگا همینجوری اون چشیمه یه رفتن دوباره نو کار هرچی دوباره باید بریم یعنی خیلی وقت دیم ساشو که بعضی زاش دوباره نو کار هرچی قسم شده دوباره با برسم کو با همسایه زنگ که خم تنهای مجبوری یه نیاز مونه تا ما لباسا رو عوض کنم تا ما فراموشو باید بریم درست فردا هم دیریم تا فردا بعد از ظهر جو حواس سوخت تو به حواس باغ بود تا ما تا این لباس رو عوض کنم اما چه کنم بی زحمت همون تربه وسیله من نیوری تا این لباس رو عوض کنم نه اذیتمون که لوله هی برای این دنبالش بیم اذیتی بود خب نون نمیدنش نون یه هم کلای این لباسه نه این شوکو سرده ما بعض اون شوکو خوبره نه همین پختمونی بیم لیوان و قند و چوه و کبریت و این هم لباس گرم این هم از هودی این شوکو سرد این هم از کلا خوبه عالی هم بده هی اون شی عملش بیام یه راهی بیار نگاه مثلا خواست بسیار میگه بعدی خودم خود ثابتیشی که ما به زور وادار کرده خش هم دونی که کاسه زین کاسه حسابتیشی که ما به زور دارم مثلا ما باش آخر روم تا موقعی که راهی تیتوی سرش نزین حالا من هی چیشی ما خیلی باشو برخوردیش کنی بگم با فلان بهمان مجبوری من بگم نه درد سری تمام نمیشه درست باید بیار تا یه پیرن اینجوری میگم خوشی میشه
کار با من نوری؟ سلامت همون یه همسایه هی زنگ زنه همسایه هی زنگ زنه و مضمون برای یه اونو بس کنی جا مواظب خودتو بود تمام بیا کوام سرده شو سر کویم باید لباس گرم بوشیم چاره نی ما مشکل او یه او خطا بود کار میده اصلا خوش بود یه تمام بیام فعلا خدا ما با بره بالا یه اونو بس یه همسایه هم اونو منتظره یه شدا مثلا گرم میشه یا ما قدارش بشیم میره بخوایی بدن گرم داخل جلد